Islamic Research Center. رحمة الله وبركاته. پروگرام خود را از طریق انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سینٹر اسٹوڈیو آغاز میکنیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. وظللنا عليكم الغمام وظللنا عليكم الغمام. بر بالای شما ابرها را من حیث سایبان جور کردیم. بر بالای شما ابرها را من حیث سایه مستقر کردیم، امر کردیم، حکم جاری کردیم تاکہ بر بالای شما من حیث سایه هر طرفی که شما گشت گذار میکنید، رفت آمد میکنید، ابر در بالای شما می باشد. از حرکت گرمایشی آفتاب شما را نجات می بخشد.
یک نعمت. دوم نعمت وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى. دوم نعمت این که ما نازل کردیم بر بالای شما من و سلوا. من و سلوا. من عبارت از شیرینی، نرم غذا، شیرینی از آن مثل عسل، و سلوا یک پرنده به شکل پرنده ها بریان کرده شده. به این معنا که تر و تازه غذا را برای شما آماده کردیم در وقت مقرر، در روز از طرف صبا و بیگاه برای شما نازل می شد. به خاطر زیست زندگی شما خوراک شما را ما مهیا کردیم. کلوا من طیبات ما رزقناکم. حکم کردیم ما بخورید از پاکیزه اشیاهایی که ما برای شما رزق دادیم، روزی دادیم، روزی را مهیا کردیم. و ما ظلمونا. این بنی اسرائیل به ما ظلم نکرد، اینها به ما ظلم نکردند، ولكن كانوا انفسهم یظلمون. لیکن بودن که به جانهای خود ظلم میکردند. در تفاسیر مختلف واقعات، مختلف تفاسیر هر مفسر نقل کرده است. خلاصه کلام این که زمان که حضرت موسی علیه السلام بنی اسرائیل گرفت، همراه برد از طرف شام به طرف مصر حرکت میکرد. سرزمین آبایی اجدادی مردم بنی اسرائیل اصل مصر می باشد. سرزمین مردم بنی اسرائیل مصر بود. و حضرت موسی برای بنی اسرائیل گفت تیاری خود را بکنید، مجهز شوید تا که رفته در شهر مصر عمالقه حکومت سلطنت داشت. شما مجهز شوید، تیار شوید تا که رفته مقابل عمالقه جهاد کنیم، سلطنت خود را، کشور خود را، ملک خود را آزاد کنیم. لیکن بنی اسرائیل انتهایی احمقانه بغیر فکر الفاظهای در شأن حضرت موسی استعمال کردن. انتهای گستاخانه، بیهوده الفاظ و بزدلانه رویه اختیار کردن. برای حضرت موسی گفتن ای موسی تو برو همراه خدایت با هم یکجا شده جهاد کنی، ما اینجا نشسته نگاه میکنیم. همین بود که الله رب العالمین اینها را در این دشت تیه برای چند مدت نه گیاه، نه درخت، نه خانه، نه آب
هیچ شی وجود نداشت. برایشان حکم داد که موسی قوم تو گرفته در اون میدان برو زیست و زندگی کن. چون که مردم بی صبر بودن، صبر و تحمل نداشتن، از نگاه ایمان کمزور بودن، فوراً چیخ و ویلا کردن، طلب آب که موسی برای ما آب ضرورت است، برای نوشیدنی ما آب ضرورت است، انتظام را بکن. یک میدان است که نه آب است، نه چشمه است، هیچ چیز وجود ندارد. الله رب العالمین برای حضرت موسی علیه السلام حکم داد که ای موسی عصای خود را بزن، چنانچه در آیاتهای بعدی می آید. و تمام اینها و در میدان از طرف روز کدام سایه وجود ندارد، کدام خانه وجود ندارد، کدام درختی نیست که از آن استفاده بگیرن. الله رب العالمین ابر را مسخر کرد، بر بالای اینها سایبانی اینها را می کرد. بعض قول این است که مراد از این ابر یک خاص ابر بود، ابری سفید به نسبت به دیگر ابرها فرق داشت، این خاص ابر بود. بعض اقوال است که ابر بود لیکن حکم خداوند بود که بر بالای اینها مسخر کرد و سایبان اینها را می کرد. علاوه از ابر باز خوردن و نوشیدن، خوردن اینها طعام از طرف خداوند صبح شام می آمد، طعامی که نه کدام تکلیف پریشانی پخته کردن از آن را یا وسایل آن را جمع کردن، هیچ گونه برایشان تکلیف، رنج، غم، پریشانی نبود. من سلوا الله رب العالمین برایشان انتظام کرد، لیکن باوجود این من سلوا اینها ناشکری خداوند را کردند. از خدا و از حضرت موسی دیگر طعامها را مطالبه کردند، چنانچه در آیاتهای بعدی انشاءالله می آید. و ما ظلمونا، و از طرف خداوند حکم شد که شما از این رزقی که من برایتان دادم صاف سوترا پاکیزه بخورید. اینها به مطابق حکم خداوند عمل نکردند. در روزی هفته که بود تعطیل بود، شکلی که روز جمعه آزادی بده باشد، روزی هفته برای اینها یوم تعطیل بود، آزادی، رخصتی. اینها را الله و رسول خدا برایشان گفت چیزی که می آید طعام از طرف صبح و از طرف شام ذخیره اندوزی نکنید. لیکن فرمان الهی را و گفتی رسول را حضرت موسی را نپذیرفتند، اینها ذخیره اندوزی شروع کردند. الله رب العالمین ارشاد می فرماید و ما ظلمونا، اینها به ما ظلم نکردند، اینها به ما ظلم نکردند، ولکن کانوا انفسهم یظلمون، لیکن اگر اینها تجاوز کردند، گفته خدا و رسول را نپذیرفتند، عمل نکردند، از ظلم به جانهای خودشان بود. به الله کدام نقصان را وارد نتوانستند که بکنند و نمیتوانند که بکنند. الله را هیچ چیز
نقصان نمیتواند که برساند. الله از هر قسم عیوب ظاهری نقصان مبرأ منزه پاک می باشد. و اذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا. ما یاد کنید آن وقت را که گفتیم ادخلوا هذه القرية، در این شهر داخل شوید. الله رب العالمین ارشاد می فرماید ما برایشان گفتیم در این شهر، در این قریه داخل شوید. مراد از این قریه بعد قول که مصر بود، بیت المقدس، شام و غیره، لیکن اقوال صحیح این است که بیت المقدس بود. شما در این قریه داخل شوید. فکلوا منها حیث شئتم، فکلوا بخورید، منها از این قریه، از آن جایی که شما میخواهید، رغدن به فراخی وسعت. زمانی که شما در قریه داخل میشوید، در هر گوشه و کناری که دلتان امید دارد و تمنا دارد گشت گذار میکنید، خورد و نوش کنید. وادخلوا الباب سجدا، لیکن داخل شدن شما به این قریه دارای دو شرایط می باشد. شرط اولین که وادخلوا الباب سجدا، زمانی که شما داخل می شوید در حالت سجده کنندگان باشید، در حالتی سجده بوده باشید و شما داخل شوید. یک وقولوا حطة، شرط دومین که بود در حالتی که شما به سجده، در حالت سجده می باشید و داخل این قریه می شوید، داخل این باب، داخل این دروازه، در زبانهایتان این لفظ جاری بوده باشد. این لفظ را شما بگویید، وقولوا، بگویید حطة نغفر لكم خطاياكم. زمانی که در داخل باب دروازه داخل می شوید، این لفظ را شما بگویید حطة به این معنا که الله گناههای ما را ببخش، الله غلطی از ما شده است معاف کن، عفو درگذر کن. الله رب العالمین در جوابشان قول برایشان گفت، حکم برایشان کرد، حطة اگر شما بگویید نغفر لكم خطاياكم، ما میبخشم گناههای شما را، ما میبخشم لغزش ها و خطاهای شما را. و سنزید المحسنین، زمانی که حکم مرا عمل کردید، با گفته ما عمل کردید، در حالت سجده در این دروازه زمان داخل شدید، این لفظ را به زبان جاری ساختید، گناهایتون هم معاف میکنم. و سنزید المحسنین، و همچنین ما برای مردم نیکوکار مزید اضافه زیادتر ثواب و ثمره میدهیم. آن عملی که کردن، آن قدر عملی که کردن، از آن عملشان زیاده تر ما برایشان ثواب میدهیم. عملی که آنها انجام دادن به مقداری 10 15 و 20 به یک ضرب المثل بده باشه، ما علاوه از این، اضافه از این، زیاده تر از این ثواب ثمره برایشان میدهیم. این قانون خداوند است. زمانی که انسان حکم الله و رسول را بپذیره، در هر حالت خداوند
اجر بندگانش را ضایع نمیکند، بلکه یضاعف لمن یشاء. الله رب العالمین ارشاد فرموده است که ما بخواهم دوچند میکنم، دوچند را علاوه از او چقدر که ما بخواهم برای بندگان ما در مقابل عملشان اضافه میکنم، اجر آنها را زیاده میدهم، به نسبت به عمل کردگیشان اجرشان زیاده می باشد. فبدل الذین ظلموا، پس تبدیل کردن آنان که ظلم کردن، قولا آن سخن را که غیر الذی قیل لهم، غیر آن سخنی که برایشان گفته شده بود. این اشخاص ها گفته خدا را گذاشتن، از پیش خودشان دیگر لفظ را جاری کردن، عمل کردن. و بعض قولین که اینها در دروازه زمان داخل شدن سجده نکردن، یا اگر سجده هم کردن لیکن در این اثنا بجای حنتتون الفاظ را استعمال کردن. الله رب العالمین ارشاد می فرماید این ظالم اشخاصها، این بنی اسرائیل ها، زمانی که قول را برایشان گفته شد، سخن را برایشان حکم کرده شد، عمل نکردن، بدل کردن، تبدیل کردن، در جای آن سخن، در جای آن حکم، در جای آن لفظ دیگر لفظ را اظهار کردن. حنتتون با این معنا که به ما گندمت، با این معنا که به ما اشیاهایی که زمین رویداد است برای ما عنایت فرما. خالق کائنات در عمل اینها، در مطابق عمل اینها، در مقابل عمل اینها ارشاد فرمود فانزلنا علی الذین ظلموا، پس ما نازل کردیم بر آن کسانی که، بر بالای آن کسانی که ظلم کردن، قول خدا را، سخن خدا را تبدیل کردن. رجزا من السماء، سزا، عذاب از طرف آسمان. رجز سزا را گفته می شود، عذاب را گفته می شود. الله رب العالمین بر بالای اینها از طرف خودش، از طرف آسمان عذاب فرستاد. بما کان یفسقون، به سبب آن که بودن اینها فسق و فساد را شروع کردند، به سبب فسقشان، به سبب نافرمانیشان، به سبب نافرمانی الله و رسول حضرت موسی علیه السلام، الله رب العالمین بر بالای اینها عذاب خود را مسلط کرد، نازل فرمود. اگر انسان این یک واقعی بود برای مرد بنی اسرائیل، لیکن قرآن کریم چون که حکمش از زمانی که، از وقتی که نازل شده است، از آن وقت تا به قیام قیامت این جاری و ساری می بده باشد. هرچند که نزولش گوش زد برای مردم اهل قریش بود، صنادید کفار و مشرکین بود، لیکن مطابق این مسلمان اگر هرگاه گفته خدا را و رسول خدا را پشت سر می اندازد، فکر نمی کند، نظر عمیق خود را پیش رو نمی اندازد، عقل سلیم خود را در کار نمی بندد و در گفتی الله و رسولش کدام تبدیلی اگر می خواد بیارد، کدام لفظ رد بدل می کند، عذاب خداوند بر بالاش یاد داشته باشد که همچنانی که بر بالای بنی اسرائیل آمد، بر بالای همچنین اشخاصها و مردم نازل می شود. از عذاب خداوند، از قهر خداوند، از گرفت عذاب خداوند انسان فراموش نداشته بکند، فراموش نباید داشت، چرا که گرفت خداوند سخت است،
عذابش سخت است. الله هرگاه هر وقت بخواهد انسان نافرمان را در دنیا و آخرت ذلت رسوایی بالایش مسلط میکند و الله هیچ وقت هیچگاه برایش معافی برایش بخشش را نمیدهد، چرا که بخشش و معافی یا چشم‌پوشی در صورتی است که انسان نزد خداوند با گناهایش اعتراف کند و گناهایی که کرده است پیش خداوند دست خود را گشاده از بارگاه ایزدیت متعال التجا کند، بخواهد برای متلافی گناهانش. انسان باید که بترسد در حکم خدا و رسول خدا کدام تغییر تبدیلی را نآرد و کدام در ذهنش سخن را در نآرد و همیشه یاد خدا را، همیشه ذکر خدا را باید که در هر محفل مجلسی که بده باشد با یادش یاد آور بده باشد، از خداوند فراموش نکند، نسیان نکند، چرا که گرفت خداوند سخت است. باید که انسان بترسد، همیشه نفسی که به خارج می رود و داخل می رود انسان این نظریه داشته باشه آیا نفسی که من به خارج می رود امکان داره که دوباره واپس نیاید، یا نفس داخل می رود باز انسان این همیشه ترس وحشت خداوند را داشته باشه که این نفس دوباره از من خارج می شود یا نه. به هر حال از خداوند انسان باید که بترسد، در اعمال و افعالش در گفته خدا و رسول خدا کدام تعویل کدام لفظ و معنای را تبدیل نکند. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.